Hey guys, how are you doing? Hope you're doing great. And welcome back to another English class with Learn and Enjoy. I'm Sahar, and today we're gonna learn lesson 3 from the book, 504 absolutely essential words in English. سلام همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه و به درس دیگه ای از زبان انگلیسی با Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. امروز قرار هست با هم درس سوم از کتاب 504 واژه کاملا ضروری انگلیسی رو بخونیم و 12 کلمه دیگه به دایره لغاتمون اضافه بشه. پس حتما با من همراه باشید. ولی اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکردید یادتون نره که دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم حتما بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن با خبر بشید. So, let's get started. خب اولین کلمه امروز من مطابق معمول هر کلمه رو 3 بار تکرار میکنم. روی تخته شما خود کلمه، تلفظ، فونتیک و معنیشو میبینید و بعد مثال ها رو با هم مرور میکنیم و نکات مربوط به اونها رو یاد میگیریم. Word number 1. Typical. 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 خب همونطور که میبینید کلمه typical استرس روی قسمت اولش هست، روی بخش اول سیلاب اول هست و این کلمه یک adjective هست، یک صفت هست. It means usual, of a kind. خب باز هم مثل هر کلمه دیگه در زبان انگلیسی کلمه typical هم معنی مختلفی داره ولی یک معنیش به معنی عادی یا نرمال هست، معنی دیگه ای که با این متفاوت هست ویژه یا خاص هست یا معنی نمادین رو هم میتونه داشته باشه. حالا با هم مثال ها رو ببینیم تا بهتر یاد بگیریم. The sinister character in the movie wore a typical costume. A dark shirt, loud tie, and a tight jacket. خب sinister رو در درس های قبل داشتیم. The sinister character. Sinister به معنی شرور هست. کرکتر حتما شنیدین توی فارسی هم استفاده میشه، میگن کرکتر فیلم، کاراکتر فیلم یا مثلا فلانی کرکتر خاصی داره. به معنی شخصیت هست در واقع. The sinister character یعنی شخصیت شرور، شخصیت پلید فیلم. wore a typical costume. کاستیوم به لباس خاص گفته میشه. مثلا برای جشن هالووین ما کاستیوم میپوشیم، لباسای خاص میپوشیم. wore a typical costume یعنی لباس خاصی به تن داشت. حالا این لباس خاص چی بود؟ A dark shirt یک پیراهن تیره. A loud tie. خب ببینید loud معنی بلند میده، اما این بلند در واقع مثلا صدای بلند loud voice هست. برای کراوات شما تای یعنی کراوات، شما برای کراوات نمیتونید بگید loud میشه کراوات بلند. اگر تو گوگل بزنید که البته متاسفانه این معنی رو به شما میده. اگه بخواید بگید کراوات بلند یعنی طولش رو بخواید بگید بعد بگید long tie. اما loud tie refers to the color. It means a bright color. وقتی میگیم loud tie منظورمون رنگش هست، یعنی یه رنگ خیلی روشن و به قول خودمون جیغ. پس یک کراواته با رنگ جیغ یعنی رنگی که تو چشم میزنه. and tight jacket و یک کت تنگ. خب پس یک بار دیگه معنی جمله رو براتون میگم. شخصیت شرور فیلم لباس خاصی به تن داشت، پیراهن تیره، کراوات جیغ یا با رنگ روشن رنگ خاص و یک کت تنگ. Example B. The horse ran its typical race, a slow start and a slower finish. And my uncle lost his wager. خب معنی این جمله چی هست؟ The horse ran its typical race. Typical اینجا معنی ویژه میده. Its typical race یعنی مسابقه ویژه اون. مسابقه ویژه اون یعنی مسابقه سوارکاری دیگه. خب پس میگیم که اسب در مسابقه سوارکاری با شروعی کند slow start. slow یعنی آروم دیگه، اینجا بگیم کند، با شروعی آروم یا شروعی کند
and a slower finish و پایانی کندتر، یعنی اول آروم شروع کرد و در انتها هم همچنان کندتر و آرامتر و آرامتر شد سرعتش. دوید فعل ran رو اینجا معنی میکنیم. and my uncle lost his wager و عموم شرطش رو باخت. wager رو قبلا داشتیم به معنی شرط بود. خب پس یک بار دیگه معنیش رو میگم. اسب در مسابقه سوارکاری با شروعی کند و پایانی کندتر دوید و عمویم شرطش را باخت. Example C. It was typical of the latecomer to conceal the real cause of his lateness. خب it was typical یعنی این خیلی عادی بود، خیلی نرمال و معمول بود. of the latecomer. latecomer یعنی کسی که دیر میرسه، با تأخیر میاد. to conceal که پنهان کنه. کلمه conceal رو قبلا داشتیم و در کتاب هم ستاره زده کنارش. to conceal the real cause of his lateness که دلیل واقعی تأخیرش رو پنهان کنه. خب حالا پس بخوایم مرتب این جمله رو معنی کنیم، میگیم پنهان کردن دلیل واقعی تأخیر از ویژگی‌های کسی بود که دیر می اومد. Now, let's take a look at the second word, which is minimum. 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 اولین چیزی که باید توجه کنید این هست که در این کلمه، در آخر کلمه ما UM داریم که به شکل ام خونده میشه، به شکل شوا خونده میشه. کلمات دیگری از این دست هم داریم مثل stadium، مثل museum. پس یادتون باشه معمولا کلماتی که آخرشون UM داره به شکل ام میخونیم، مینیموم نگید. اما همون مینیمومیه که تو فارسی به کار میبریم. So, what is the meaning of minimum? It means the least possible amount or the lowest amount. خب همونطور که در فارسی هم همین معنی رو میده. وقتی میگه مینیمم منظورمون چیه؟ حداقل. و اما اگر بخوایم معنی که رو تخته میبینید رو کلمه به کلمه بگیم که چی میشه؟ The least یعنی پایین ترین، کمترین مقدار ممکن. amount به معنی مقدار و possible هم به معنی ممکن. پس پایین ترین مقدار ممکن. The lowest amount باز کمترین مقدار ممکن که همون حداقل میشه. Now let's take a look at the examples. Studies show that adults need a minimum of 6 hours sleep. Studies show that adults need a minimum of 6 hours of sleep. خب کلمه studies رو داریم. studies به معنی مطالعات هست. پس همیشه studies درس خوندن معنی نمیده. اینجا به معنی مطالعات. خب studies show یعنی مطالعات نشان میدهند که that رو که میبینید، این that در واقع یک ضمیر موصولی هست اینجا و که ما در فارسی معنیش میکنیم. Studies show that مطالعات نشان میدهند که adults به معنی افراد بالغ، بزرگسالان. a minimum of 6 hours حداقل 6 ساعت خواب نیاز دارند. مطالعات نشان میدهند که بزرگسالان یا افراد بالغ حداقل به 6 ساعت خواب نیاز دارند. Example B. The minimum charge for a telephone, even if no calls are made, is about $60 a month. The minimum charge for a telephone, even if no calls are made, is about $60 a month. خب the minimum charge اون بهایی هست که در واقع شما باید بپردازید، مجبور به پرداختش هستید، مثل بهای تلفن، بهای آب و برق و گاز و غیره. خب میگه حداقل هزینه برای تلفن یا حداقل بهای تلفن، بهایی که برای صحبت با تلفن باید بپردازید. If no calls are made اگر هیچ تماسی گرفته نشه، هیچ تلفنی زده نشه، حدود $60 در ماه هست. یعنی شما اگر که تلفن داشته باشید و هیچ زنگم نزنید باید $60 تو ماه در هر حال بدید. پس بهتره تماس هم بگیرید. Example C. Congress has set a minimum wage for all workers.
خب کانگرس در فارسی کنگره معنی میکنیم، منظورمون همون کنگره آمریکاست، مجلس آمریکاست. خب کانگرس has set به معنی تنظیم کردن هست، اما اینجا میگیم وضع کردن. معمولا در کنگره قوانین وضع میکنن دیگه، یا لایحه‌ای، حالا اینجور چیزا رو وضع میکنن. So Congress has set a minimum wage. Wage حواستون باشه کلمه wage با wager اشتباه گرفته نشه ها. wager میشد شرط، wage به معنی دستمزد هست. کنگره آمریکا حداقل دستمزد رو برای کارگران وضع کرده است. has set a minimum wage. حداقل دستمزد برای کارگران را وضع کرده است. Let's go to the third word. The word is scarce. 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 خب کلمه scarce دقت کنید بچه ها، این کلمه یک بخشه. It has one syllable. چرا؟ اس و سی کنار هم سک. این تو فارسی ما ممکنه که اگر به اشتباه بخش کنید بگید scarce که همچین چیزی نیست. scarce. scarce چون اس اول ساکن داره، یعنی ما میگیم scarce. خب قطعا کلمات یک بخشی استرسشون اول هست. What does it mean? Hard to get or rare. خب hard to get یعنی چیزی که گرفتنش به دست آوردنش سخت هست. rare یعنی کمیاب. پس کلمه scarce به معنی کمیاب یا نایاب هست. خب مثال ها رو با هم بخونیم. Chairs that are older than 100 years are scarce. خب chairs داریم در مورد صندلی حرف میزنیم. Chairs that are older than 100 years. صندلی هایی که قدیمی ترن. old رو ما اینجا پیر معنی نمی کنیم. حواستون باشه صفت old اگر برای افراد به کار بره به معنی پیر هست و اگر که برای اشیاء به کار بره به معنی قدیمی یا کهنه هم به کار میره که اینجا منظورمون قدیمی هست. پس صندلی های قدیمی یا صندلی هایی با قدمت بیش از 100 سال older than 100 years، صندلی های قدیمی تر از 100 سال که میتونیم بگیم صندلی هایی با قدمت بیش از 100 سال کمیاب هستند، شاید گاهی هم نایاب باشن. Example B. Because there is little moisture in the desert, trees are scarce. خب because رو میتونیم بگیم برای این که میتونیم بگیم از آنجایی که رطوبت کمی در کویر وجود دارد. خب ساختار there is و there are رو براتون گفتم به معنی وجود داشتن هست. Because there is از آنجایی که وجود داره. Little moisture رطوبت هست. روی این کرمای مرطوب کننده اگر استفاده میکنید نوشته moisturizer مرطوب کننده. خب پس moisture رطوبت. از آنجایی که رطوبت در بیابان کم است، desert میشه بیابان. Trees are scarce درختان کمیاب هستن. خب قطعا توی بیابان ما خیلی درخت نداریم. چرا؟ چون رطوبت نداریم. پس یک بار دیگه میگم معنیش رو، چون در بیابان یا از آنجایی که در بیابان رطوبت کمی وجود دارد درختان کمیاب هستند. And the third example. How scarce are good cooks. خب یه نفر داره، یه آدم شکمو داره، اینو میگه با افسوس فراوان. در واقع یه جورایی ممکنه که این جمله سوالی نباشه، در حین اینکه سوالی ممکنه به نظر بیاد چون با how شروع شده، اما این جمله در واقع جمله تعجبی هست. How scarce are good cooks. خب یعنی چقدر آشپزهای خوب کمیاب هستند. بریم با هم به مثال 4، به کلمه 4. Word number 4. Annual. خب همونطور که میبینید ای اولش این بار دیگه شوا نیست، به شکل تلفظ میشه. annual. نیست، هم نیست، یه چیز بین این دوتاست که این یکم کار ما رو سخت میکنه. And the stress is on the first syllable. خب در فونتیک اون علامت یا حالا اون صدایی که شبیه حرف J نوشته میشه صدای ی رو نشون میده. یادتون باشه که وقتی داریم آوانگاری میخونیم بعضی از اینا ممکنه متفاوت باشه. این فقط یک علامت هست نه حرف J، ولی گفتم اون در واقع علامتی که شبیه حرف J هست صدای ی رو نشون میده. پس میخونیم
annual. Annual. The meaning is once a year. Once a year. Something that appears yearly or lasts for a year. خب once a year یعنی یک بار در سال، سالی یک بار. پس annual یعنی سالانه، سالیانه. خب و اما معنی دیگه something that appears yearly، چیزی که سالانه اتفاق می افتد. appears رخ می دهد، پدیدار می شود. or lasts for a year و همچنین چیزی که برای یک بازه یک ساله تداوم داره هم بهش میگیم annual. خب توی مثال ها میتونیم ببینیم و شما معنی رو بهتر درک کنید. خب بریم سراغ اولین مثال. The annual convention of musicians takes place in Hollywood. خب The annual convention. Convention به معنی همایش، گرد همایی هست. Annual گفتیم میشه سالانه، پس میشه همایش سالیانه یا همایش سالانه musicians. بچه ها دقت کنید این رو موزیسین نخونیم. موزیسین فرانسوی است، تلفظ فرانسویه که تو فارسی ما به کار میبریم. In English you say musician. C-I-A-N شن خونده میشه musician. خب همایش سالانه موسیقیدانان یا موسیقیدانها در هالیوود اتفاق می افتد، رخ می دهد. حالا میتونیم برگزار می شود هم بگیم takes place به معنی happens، یعنی هر سال این همایش در اون مکان اتفاق می افته. Example B. The publishers of the encyclopedia put out a book each year called an annual. خب the publishers به معنی ناشران، کسی که پابلیش میکنه، نشر میده دیگه. The publishers ناشران the encyclopedia. encyclopedia تو فارسی حالا نمیدونم میگیم انسایکلوپدیا، نه نمیگیم. انسایکلوپدیا به معنی دائره المعارف هست، کتابیه که در مورد علوم مختلف توش در واقع ما میتونیم اطلاعات ببینیم یا بخونیم یا یاد بگیریم. خب میگه که ناشران دائره المعارف یا دایره المعارف هر سال each year put out a book. اینجا put out به معنی همون publish هست، یه phrasal verb. put out فعلیه که دو بخش داره و معنی publish یعنی کتابی رو منتشر میکنند هر سال. called an annual به نام، این called یعنی به نامه که اسمش هست سالنامه annual. خب پس یک بار دیگه میگم معنی رو. ناشران دائره المعارف هر ساله کتابی منتشر میکنند که سالنامه نامیده میشود. Example C. Plants that live only 1 year are called annual. Plants that live only 1 year are called annuals. خب این مثال به ما معنی آخر این کلمه رو میده. lasts for a year یعنی برای یک سال دوام داره یا باقی میمونه. میگه چی؟ plants به معنی گیاهانی که فقط یک سال عمر میکنن. live only 1 year فقط برای یک سال زندگی میکنن یا عمر میکنن و بهشون میگیم یک ساله. اینجا دیگه نمیگیم سالانه یا سالانه، میگیم یک ساله، گیاه یک ساله. Word number 5. Persuade. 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 همونطور که میبینید استرس روی S هست. The stress is on the second syllable. Persuade. Persuade. It means win over, to do or believe. Make willing. خب معنی کلمه persuade چی هست؟ win over, to do or believe. در واقع persuade رو میتونیم بگیم متقاعد کردن یا راضی کردن. win over یعنی به کسی غلبه کردن، پیروز شدن که یه کاری رو انجام بده. to do or believe یا یه چیزی رو باور کنه. پس یعنی چی؟ یعنی متقاعدش میکنیم دیگه. یا make willing هم باز راضیش میکنیم یا باعث میشیم که بخواد چیزی رو یا انجام کاری رو. Now let's take a look at the examples. Can you persuade him to give up his bachelor days and get married?
Can you persuade him to give up his bachelor days and get married? یعنی آیا میتونین اون پسر رو اون آقا رو قانع کنید، متقاعد کنید که give up به معنی quit، stop، یعنی دست برداره، که از دوران مجردی، از روزهای مجردیش دست بکشه، دست برداره و ازدواج کنه؟ آیا میتونید اونو راضی کنید که دوران مجردیش رو رها کنه و ازدواج کنه؟ Example B. No one could persuade the captain to leave the sinking ship. No one یعنی هیچ کس. زمانی که ما کلمه no one رو میاریم و فعلمون مثبت هست، تو فارسی ما میگیم هیچ کس نمیتونه، یعنی هم میگیم هیچ کس، هم فعل و منفی میاریم. اما تو انگلیسی no، حالا no در ترکیب با هر کلمه no one, nowhere, nothing، فعلش مثبت میاد، اما در ترجمه ما باید منفی بگیم. پس میگیم که هیچ کس نتوانست قانع کند کاپیتان رو، منظورم کاپیتان کشتی هست، to leave the sinking ship، که کشتی در حال غرق شدن را ترک کند. هیچ کس نتوانست کاپیتان را قانع کند که کشتی در حال غرق شدن را ترک کند. Example C. Beth's shriek persuaded Jess that she was in real danger. خب کلمه shriek رو اینجا داریم که قبلا در درس‌های گذشته خوندیم، به معنی فریاد بود، جیغ، فریاد. Beth's shriek یعنی فریاد Beth persuaded Jess رو متقاعد کرد that she was in real danger، که او در خطر واقعی قرار داره یا در معرض خطر واقعی قرار داره. خب با هم لغت ششم رو ببینیم. essential. خب ای رو در این کلمه من خوندم ای تلفظ کردم، پس ا نمیگیم، essential نیست، essential and the stress is on s. دقت کنید TIAL رو میخونیم show، essential. خب اسم کتابمون هم essential هست. اگر در معرفی برنامه 504 دقت کرده باشید، من زمانی که معرفی میکردم گفتم 504 words absolutely necessary. So essential means necessary. من اونجا معنی کلمه essential رو براتون گفتم. به معنی چی؟ لازم، ضروری. پس معنی essential یا حداقل یکی از معنی‌هاش necessary هست که دارید می‌بینید، و معنی دیگه very important، چیزی که خیلی مهم هست، قطعاً لازمه. پس خیلی راحت میتونید دیگه اینو یاد بگیرید. essential, necessary. Now let's take a look at the examples. The essential items in the cake are flour, sugar, and shortening. The essential items in the cake are flour, sugar, and shortening. خب essential یعنی لازم، item یعنی حالا اقلام یا حالا منظورمون چیزای ضروری یا ingredient در واقع اینجا هست دیگه، مواد لازم، مواد ضروری. خب مواد ضروری برای کیک عبارتند از، این are رو به جای اینکه بگیم هستن میگیم عبارتند از و بعد نام میبریم دیگه. مواد لازم یا مواد ضروری برای کیک عبارتند از are flour، دقت کنید flour نیست که میشه گل، floor نیست که میشه زمین، flour، art. sugar شکر and shortening. خب shortening اون حالا بهبود دهنده ها یا مخمرها هستن که در واقع کار پخت رو سریع انجام میدن و زمان کمتری باعث میشن که طول بکشه تا این مواد به عمل بیان، برای پخت آماده بشن. The second example. It is essential that we follow the roadmap. It is essential that we follow the roadmap. خب یعنی ضروریه که، لازمه که ما نقشه راه رو دنبال کنیم. roadmap نقشه راه، road معنی جاده میده، اینجا منظورمون راه هست. It is essential that، پس لازم است یا ضروری است که ما نقشه راه رو دنبال کنیم. Example 3. Several layers of thin clothing are essential to keeping warm in frigid climate. خب مجددا میبینید کلمه frigid رو داریم اینجا که قبلا هم خوندید.
several layers. layer به معنی لایه، یعنی چندین لایه of thin clothing. لباس نازک لازم هست to keeping warm in frigid climate. برای اینکه در هوای سرد خودمون رو گرم نگه داریم. خب پس میتونیم حالا این جمله رو یکم قشنگتر به این صورت ترجمهش رو بگیم. برای گرم ماندن در هوای سرد چند لایه لباس نازک لازم است. یعنی به جای اینکه یه لباس کلوف بپوشیم بهتره که چند لایه لباس نازک بپوشیم. Let's move on to the 7th word. Word number 7. blend. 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 خب کلمه blend هم یک بخش هست، قطعا استرس اولش هست. It means mix together thoroughly. خب به این کلمه دقت کنید اینجا. thoroughly. First of all, GH is not pronounced. thorough. اینو با through اشتباه نگیرید. thoroughly. thoroughly یعنی کاملا. completely. So, mix together thoroughly. یعنی به طور کامل با هم مخلوط شدن، در هم آمیختن. A mixture. mixture هم که میشه ترکیب. پس در واقع blend هم میتونه verb باشه، فعل باشه. blend something یعنی یه چیز رو مخلوط کردن، یا اینکه خود به اون ترکیب نهاییش که میشه mixture یا مخلوط. The first example. The colors of the rainbow blend into one another. The colors of the rainbow blend into one another. خب rainbow یعنی رنگین کمان. رنگ‌های رنگین کمان با یکدیگر ترکیب میشون. یعنی اینجوری نیست که وقتی شما این رنگین کمان رو میبینید که این رنگ‌ها تو هم محو شدن، خطی وجود نداره که جدا کنن. پس چی شدن؟ blend شدن، تو هم با هم ترکیب و ادغام شدن. Example B. A careful blend of fine products will result in delicious food. خب a careful blend. careful یعنی با احتیاط، محتاطانه. اما a careful blend منظورمون یه ترکیب دقیقه، یعنی اینکه با دقت انجام شده باشه. یه careful هم که هم با دقت میشه. پس ترکیب دقیقی از fine product، فراورده های خوب. fine به معنی خوب، product محصولات میشه که ما میتونیم بگیم فراورده ها. ترکیب دقیقی از فراورده های خوب will result in delicious food. به غذای خوشمزه منجر می شود، یعنی باعث میشه که در نتیجه کار ما غذای خوشمزه بشه. خب دقت کنید، ما فعل result in رو داریم. result in something به معنی منجر شدن یا نتیجه دادن هست. Example C. When Jose blends the potatoes together, they come out very smooth. خب این اسم رو ببینید. سپلینگش هست J-O-S-E ولی خوندم خوزه. خب این یه اسم مکزیکی هست که میخونن خوزه. تو فارسی هم شاید ما بگیم خوزه، ولی در واقع امریکن ها که خ ندارن، پس اونا میخونن خوزه. خود مکزیکی هم شاید خوزه تلفظ کنن، مثل هی که از ته حلق هست. خب اسم شخص هست، اسم آقایی هست. میگه زمانی که خوزه یا خوزه، حالا به زبان فارسی بخوایم ترجمه کنیم، زمانی که خوزه سیب زمینی ها رو با هم مخلوط میکند خیلی نرم میشوند. They come out. باز come out به معنی یعنی تبدیل شدن یا نتیجهش. They come out very smooth. Smooth یعنی نرم و لطیف. Let's go to word number 8. Visible. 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 خب visible نمیگیم. Visible. Visible. یه ای کوچیک داریم. دو تا شوا داریم در واقع. It means able to be seen. Visible is an adjective. It comes from the word view, vision, things like that. خب کلمه visible به معنی قابل دیدن، able to be seen یعنی این قابلیت رو داره که دیده بشه. یعنی چیه پس؟ مرئی. visible. خب اگه فیلم مرد نامرئی رو داشته باشید، دیده باشید، The Invisible Man. پس opposite of visible is invisible. نامرئی، مرئی. The ship
was barely visible through the dense fog. خب barely، اول barely رو معنی کنیم. barely یعنی به سختی. ship هم که کشتی میشد. کشتی در میان مه غلیظ، dense fog. dense چیزیه که غلیظ هست، تراکمش زیاده، اینجا همون غلیظ معنی میکنیم. through به معنی از میان چیزی یا در میان چیزی. وقتی دور یه چیزی رو فرا گرفته باشه و اون حالا شی وسط باشه، it is through something. البته کشتی چون ثابت نیست، ساکن نیست و در حال عبور از داخل مه هست، ما کلمه through به کار میبریم. خب کشتی در میان مه غلیظ به سختی قابل مشاهده بود، قابل دیدن بود، able to be seen. پس اینجا نمیگیم مرئی، اینجا همون قابل دیدن رو داریم براش معنی میکنیم. Example B: Before the stars are visible, the sky has become quite dark. Before the stars are visible, the sky has to become quite dark. خب قبل از این که ستارگان قابل مشاهده شوند، قابل دیدن شوند، قابل رؤیت شوند، the sky has to become، آسمون باید کاملا تاریک بشه. وقتی آسمون روشن باشه قطعا ستاره ها رو نمیبینیم. Here quite means completely. The sky has to become quite dark. پس زمانی که و قبل از این که ستارگان قابل دیدن یا قابل رؤیت شوند، آسمان باید کاملا تاریک شود. The next example, example C. You need a powerful lens to make some germs visible. You need a powerful lens to make some germs visible. خب لنز رو که میدونید، لنز دوربین، لنز، حالا انواع لنز های مختلف رو داریم دیگه. یعنی شما نیاز به یک لنز قوی دارین، powerful lens، لنز قوی دارین برای چی؟ To make some germs visible. برای اینکه اینجا make به معنی باعث شدن، موجب شدن هست و germ به معنی میکروب هست. برای اینکه باعث بشید که میکروب ها قابل مشاهده بشن. حالا اینو ما اینجوری تو فارسی معنی نمی کنیم. بخوایم بگیم بعد بگیم که شما به یک لنز قوی، که حالا لنز رو ما میتونیم البته عدسی هم بگیم دیگه، عدسی منظورمون هست. اون لنز دوربین، لنز کلمه انگلیسی هست، تو فارسی عدسی معنی میشه. شما به یک عدسی یا لنز قوی نیاز دارید تا بعضی از میکروب ها را مشاهده کنید یا قابل رؤیت کنید. خب من یه خاطره کوچیکی همینجا براتون در مورد عدسی بگم. در هتلی بودیم و برای صبحانه اسم آیتم های بوفه صبحانه رو به انگلیسی نوشته بودن برای توریست ها و وقتی رسیدیم به عدسی، فکر میکنین چه کلمه‌ای بود؟ گذاشته بودن لنز. عدسی رو از انگلیسی به فارسی ترجمه کرده بودن. حواستون باشه این لنز دوربین هست، اون عدسی دوربین هست و اما اون عدس، خوراک عدس رو بهش میگیم لنتلز، که حتما یک درس در مورد حبوبات و این مواد غذایی خواهیم داشت. خب word number 9, sorry, we are number 9. Expensive. The word has 3 syllables and the stress is on p. Expensive. پس استرسش روی سیلاب دوم هست. همتون قطعا کلمه expensive رو شنیدین یا حالا شاید بیشترتون شنیده باشید. It means costly or high priced. خب expensive خیلی راحته، من دیگه معنیشو توضیح نمیدم، به معنی گران هست دیگه. costly یعنی چیزی که برای ما هزینه بر هست، که همون گران میشه. Example A. Because diamonds are scarce, they are expensive. خب scarce رو ما در همین درس داشتیم تو کلمه‌های قبلی. Because diamonds یعنی الماس. از آنجایی که الماس ها کمیاب هستند، they are expensive. اونها گرونن. خب خیلی مشخص و واضحه دیگه معنی جمله. Example B. Margarine is much less expensive than butter. Margarine is much less expensive than butter. خب مارگارین خودش یک نوع کره است، کره گیاهی هست دیگه. butter میشه کره‌ای که حیوانی هست، از شیر گرفته میشه. مارگارین خیلی ارزانتر از کره است. خب
یا کره بسیار گرانتر از مارگارینه. این جمله یه ذره شاید براتون پیچیده باشه. ما اینجا داریم میگیم margarine is much less expensive. less expensive یعنی کمتر گران. more expensive یعنی گرونتر. less expensive یعنی کمتر گرونه دیگه. خب ما هیچ وقت تو فارسی نمیگیم کمتر گران، خیلی کمتر گران است. میگیم به جای اینکه اینو اینجوری معنی کنیم در فارسی میگیم ارزانتر است. پس خیلی راحت این جمله میشه مارگارین ارزانتر، بسیار یا خیلی ارزانتر از کره است. Example C. Shirley's expensive dress created a great deal of excitement at the party. خب Shirley is the name of a woman. اسم خانم هست. Shirley's expensive dress پیراهن گران قیمت شرلی created a great deal of excitement. excitement به معنی هیجان زیادی. A great deal means a lot. هیجان زیادی را در مهمانی به وجود آورد. یعنی همه مهمونا مجذوب این لباس گران قیمتش شده بودن. Word number 10. Talent. The stress is on the first syllable. It means the natural ability. خب نمیدونم اهل دیدن تلویزیون هستید یا نه، یا برنامه‌های talent show رو میبینید. یه برنامه هست به اسم America's Got Talent که کشورهای مختلف هم دارن. British Got Talent. برای هر کشوری الان این برنامه هست. Talent show چی هست؟ برنامه‌های استعدادیابی است. پس خود talent میشه چی میشه؟ استعداد. استعداد چی هست؟ Natural ability، توانایی ذاتی یا طبیعی. Example A. Midori's talent was noted when she was in first grade. Midori's talent was noted when she was in first grade. خب معنی جمله چی هست؟ یعنی استعداد مدوری وقتی کلاس اول بود was noted، مشخص شد، یعنی بهش توجه شد، کشف شد یه جورایی ها. پس یک بار دیگه میگم استعداد مدوری وقتی کلاس اول بود مورد توجه قرار گرفت و مدوری اسم شخص هست. Example B. Feeling that he had the essential talent, Carlos tried out for the school play. Feeling that he had the essential talent, Carlos tried out for the school play. خب اینجا ما میتونیم کارلوس که فاعل جمله هست رو بیاریم اول معنی کنیم. یعنی بگیم کارلوس که احساس میکرد استعداد لازم را دارد tried out for the school play، شرکت در نمایش مدرسه رو امتحان کرد. یعنی گفت بذاری امتحانی بکنم ببینم میشه یا نه. خب اینجا دو تا مطلب هست. The essential talent. essential رو که قبلا داشتیم در همین درس به معنی ضروری بود، مهارت ضروری، استعداد ضروری یا استعداد لازم. و من خوندم کلمه the رو قبل از essential چجوری خوندم؟ The essential. همینجا توی پرانتز یک نکته رو داشته باشید. وقتی آرتیکل یا حرف اضافه the the به کلماتی میرسه که با یک vowel شروع میشن، با یک حرف صدادار، ما میخونیمش the. So we say the essential talent. The third example. Hard work can often make up for a lack of talent. Hard work can often make up for a lack of talent. خب hard work یعنی کار سخت یا سخت کوشی. Can often make up. Make up به چه معنیه؟ make up اگر به عنوان حالا اسم باشه به معنی لوازم آرایش یا do the make up آرایش کردن هست. make up my mind یعنی تصمیم گرفتن. make up پس یه phrasal verbی هست که معنی های مختلفی داره، اما در این جمله در این بافت کلمه فعل make up به معنی جبران کردن هست و ما اینطوری معنی میکنیم سخت کوشی اغلب میتواند نبود یا فقدان استعداد را جبران کند. lack of talent. lack of something یعنی فقدان یا کمبود، نبودن چیزی رو. hard work can often make up for a lack of talent. Word number 11.
devise, devise, devise. The stress is on the second syllable. It's on V. Devise. It means think out, plan, invent. خب معنی های خیلی مختلفی داره این کلمه devise. invent به معنی ابداع کردن و اختراع کردن هست. think out به معنی یا plan. think out یا plan. برنامه ریزی کردن برای چیزی plan یا think out در مورد چیزی فکر کردن. پس ابداع کردن، اختراع کردن، فکر کردن یا برنامه ریزی کردن همه اینا رو معنی میده. Example A. The burglars devised a scheme for entering the bank at night. Scheme, scheme. خود کلمه scheme رو دقت کنید. S-C-H, scheme. C-H رو که میخونیم. به معنی همون plan هست در واقع، به معنی نقشه. و burglars, burglars, L-A-R در واقع A-R رو باز R به شکل شوا میخونیم. burglars. burglars یعنی سارقان. سارقان برای ورود شبانه به بانک entering the bank at night. سارقان برای ورود شبانه به بانک devised a scheme. نقشه‌ای ابداع کردن، طرحی رو ابداع کردن یا برنامه ریزی کردن. Example B. I would like to devise a method for keeping my toes from becoming numb while I am ice skating. I would like to devise a method. یعنی من میخوام روشی رو ابداع کنم، روشی رو اختراع کنم. اینجا devise به معنی اختراع کردن هست. For keeping my toes برای اینکه انگشتای پا، تو میشه انگشت پا، برای اینکه انگشتان پام رو حفظ کنم. کیپ نگه داشتنش، انگشت پا رو که نگه نمیداریم که، برای حفظ کردن انگشتان پام from becoming numb از بی‌حس شدن while I'm ice skating زمانی که دارم اسکیت روی یخ بازی میکنم. پس یک بار دیگه مرتب و منظم ترجمهش کنیم. یعنی I would like مایلم، دوست دارم، میخواهم، دوست دارم روشی اختراع کنم که وقتی اسکیت روی یخ انجام میدم مانع بی‌حس شدن انگشتان پایم شود یا انگشتان پایم را از بی‌حس شدن حفظ کنم. The third example. If we could devise a plan for using the abandoned building, we could save thousands of dollars. خب باز کلمه abandoned رو داریم که قبلا به کار رفته و باهاش آشنا شدیم. If we could devise a plan. این جمله یک جمله شرطی هست که در واقع شرطی نوع دوم هست. اگه میتونستیم، شرطی نوع دوم رو در آینده خواهیم خوند. جملات شرطی نوع دوم بهشون میگیم unreal conditional. یعنی اگه میتونستیم یه کاریو بکنیم یه چیزی میشد، ما نمیتونیم اونم نمیشه یا اون اتفاق هم نیفتاده. If we could devise a plan. اگه میتونستیم طرحی رو حالا ابداع کنیم، طرحی بریزیم. For using the abandoned building برای استفاده از ساختمان متروکه. abandoned یعنی ترک شده دیگه. ساختمان متروکه. We could save thousands of dollars. میتونستیم هزاران دلار پس انداز کنیم. خب نقشه رو نتونستیم ابداع کنیم و بریزیم، پس نتونستیم هم پول پس انداز کنیم. یک بار دیگه ترجمهش رو میگم. اگر میتوانستیم طرحی برای استفاده از خانه متروکه ابداع کنیم، میتوانستیم هزاران دلار پس انداز کنیم. And the last word of today's lesson. Wholesale. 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 خب میبینید whole داریم، sale داریم، اما کلمه چسبیده به هم هست. wholesale یک کلمه هست و استرس هم اولش هست. wholesale. It means in large quantity. In large quantity یعنی به میزان وسیع گسترده. quantity مقدار، میزان. Or less than retail in price. retail به معنی در واقع خرده فروشی هست. less than retail
یعنی کمتر از قیمت خرده فروشی. خرده فروشی یعنی چی؟ به معنی قیمت جنسی که تکی بخرین. شاید براتون پیش اومده باشه زمانی که یک کالایی رو به شکل عمده یا زیاد ازش میخرین خب ارزون تر میشه دیگه، که به اون میگیم wholesale. معنی دیگه خود wholesale همون عمده فروشی هست. خب 3 تا مثال هم برای این کلمه داریم. The wholesale price of milk is 6 cents a quart lower than retail. The wholesale price of milk is 6 cents a quart lower than retail. یعنی قیمت عمده فروشی شیر 6 سنت پایین تر از قیمت خرده فروشی. یعنی شما اگه یک بطری شیر بخرید 6 سنت گرونتر از اینه که بخواید مثلا به شکل عمده خریداری کنید. Example B. Many people were angered by the wholesale slaughter of birds. slaughter به معنی کشتار هست. افراد زیادی از کشتار گسترده یا وسیع پرندگان خشمگین شدن، به خشم اومدن. Many people were angered. مردم زیادی خشمگین شدن از چی؟ By wholesale slaughter. کشتار گسترده، kuştار وسیع پرندگان. And the last word for today's is, the last sentence, the last example of today's lesson is, by buying my eggs wholesale, I save $15 a year. By buying my eggs wholesale, I save $15 a year. خب یعنی من با خرید تخم مرغام به شکل عمده یا از عمده فروشی $15 در سال پس انداز میکنم. واقعا چقدر خوشفکر و مقتصد اون شخص که تخم مرغ رو عمده میخره که $15 در کل سال پس انداز کنه. خب این بود 12 کلمه امروز ما. در بخش بعد مطابق معمول ما قسمت words in use رو داریم، ریدینگی داریم که تمام کلماتی که در درس خوندیم رو در اون ریدینگ به کار میبریم تا ببینید که چجوری استفاده میشه. با من همراه باشید. An unusual strike. The baseball strike of 1994 and 95, which kept the public from seeing the annual World Series, was not a typical labor dispute in which low-paid workers tried to persuade their employers to grant a raise above their minimum wage. On the contrary, players who earned millions of dollars yearly, who were visible on TV commercials, drove expensive autos, and dined with presidents, withheld their essential skills until the executive, legislative, and judicial branches of our government were forced to devise solutions to the quarrel. The team owners, a blend of lawyers, manufacturers, corporate executives, etc., felt that something had to be done about the huge salaries that the players were demanding. Since the talent beyond the major leagues was scarce, they had to start spring training in 1995 with a wholesale invitation to replacement players. The regular athletes returned in late April, but there was a feeling that the strike could happen again. خب دوستان عزیز، این از ریدینگ. میتونید که با یادگیری لغاتی که در درس داشتیم سعی کنید این متن رو ترجمه کنید و در قسمت پایانی درس مثل همیشه تمرین داریم که باید جملات رو با استفاده از کلماتی که یاد گرفتیم کامل کنیم. خب
این هم از درس سوم از کتاب 504 واژه. امیدوارم که درس مورد توجهتون قرار گرفته باشه. حتما کلمات رو تا یک هفته در واقع در طول هفته مرور کنید. کلمات گذشته رو هم مرور کنید که اینها تو ذهنتون بمونه. تاکید میکنم سعی نکنید کلمه ها رو انفرادی تکی حفظ کنید چون هیچ کارایی نداره. سعی کنید همونطور که در مثال ها میبینید کلمات رو در جمله به کار ببرید و حفظ کنید که در ذهنتون بمونه. Till next session, take good care of you and goodbye.